به پروگرام تشریحات آیات قرآن عظیم شان در لابلای ساینس خوش آمدید. Welcome to the program of explanations of Quranic verses in the light of science. Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Anbiya, which is Surah number 21, verse number 33, reveals the following verse. خداوند جل علا شانه در سوره انبیا که سوره 21 است در قرآن عظیم شان در آیه 33 چنین می‌فرمایند: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وهو الذی خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. It is He, Allah subhanahu wa ta'ala, who has created the night and the day, in the sun, in the moon, each in orbit floating. خداوند جل علا شانه اوست که به قدرت خود آسمان ها و زمین پیدا کرده و شب و روز پیدا کرده و مهتاب پیدا کرده و آفتاب پیدا کرده و هر کدام از اینا در مدار خود فلوت میکنن، یعنی در مدار خود یسبحون، شنا میکنن. واقعا اینا در فضای لایتناهی کائنات، مهتاب، آفتاب، زمین، همه در حالت شنا هستند در فضای لایتناهی کائنات. طوری که مطالعه شده و مطالعات اخیر نشان میده که زمین در حرکت محوری خود یا حرکت وضعی خود که به دور محور خود میچرخه در 24 ساعت یک مرتبه میچرخه و به سرعتی که میچرخه یک عدد سرسام‌آور است که شاید بعضی از شما قبول نکنید که به سرعت 1000 میل یا 1600 کیلومتر فی ساعت به این سرعت زمین در مدار خود حرکت میکنه تا در ظرف 24 ساعت یک دور مکمل به محور خود بزنه. خداوند در این آیه قرآن عظیم شان اصلا درباره حرکت محوری زمین صحبت میکنه، برای که درباره خلق اللیل و النهار که خداوند شب و روز خلق میکنه. چطور؟ به این شکلی که زمین به دور محور خود در حرکت است. Allah subhanahu wa ta'ala in this verse actually talks about the power of creation, of how Allah subhanahu wa ta'ala created the night and the day and how they come in succession, because the earth rotates around its axis in 24 hours, one complete rotation, but at what speed? At very high speed, like 1,000 miles per hour or 1,600 kilometers per hour to make one complete rotation. And due to the rotation of the earth around its axis, nights and days are created. So Allah subhanahu wa ta'ala in this verse talked about the creation of night and day, and then he also talks about the flotation or running of moon and sun in their fixed orbits. I'll talk about this a little bit later in the next verse. Allah subhanahu wa ta'ala also in Surah Luqman, which is Surah number 31 and number 29, reveals this verse. خداوند در سوره لقمان سوره 31 است در آیه 29 در مورد حرکات زمین و آسمان، زمین و آفتاب و مهتاب چنین می‌فرماید. Allah subhanahu wa ta'ala in this verse also talks about the movements of earth, sun and moon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Allah
Do you not see that Allah subhanahu wa ta'ala merges the night into the day, and the days into the night? The meaning is that when the days decrease in length, the nights increase in length. And when the nights decrease in length, the days increase in length, vice versa. So the hours of the days are added to the hours of the nights, and the hours of the nights are added to the hours of the days. And Allah subhanahu wa ta'ala has subjected the sun and the moon, each running its course for a term appointed, and Allah is aware of everything that you do. خداوند داری آیه قرآن عظیم شان اشاره میکنه به حرکت انتقالی زمین که در دور آفتاب زمین در حرکت است. چرا چنین میفرمایند که آیا شما نمیبینید که خداوند زمین روزها به شب ختم میکنه و شب به روز و ساعت روز اگر کم میشه ساعت شب زیاد میشه و اگر ساعت شب کم میشه ساعت روز زیاد میشه و یکی به دیگه اینا زمج هستن کاملا. و همچنین در قسمت بعدی آیه قرآن عظیم شان میفرماید و یولج النهار فی اللیل و سخر الشمس والقمر، و همچنین آفتاب و مهتاب را در مدارهای معینشان قرار داده تا آن زمانی که خداوند برایشان تعیین کرده و تا زمانی که اجلشان است و آن وقتی که قیامت شود واضحا تمام منظومه شمسی از بین میره. اجل مسمى تا آن وقتی که خداوند برایشان تعیین کرده و خداوند عالم و داناست به هر چیزی که انسان ها میکنه. We know that Allah subhanahu wa ta'ala talks about in this verse about the revolution of earth around the sun, and the sun makes one complete revolution. The earth makes one complete revolution around the sun in 365 days and 6 hours. And how far are we from the sun? The center of the earth from the center of the sun is about 93 million miles away. In order for the earth to make one complete orbit, to complete the orbit around the sun in 365 days and 6 hours, the earth runs in its orbit at this phenomenal speed of 66,000 miles per hour. Yes, you heard it right. 66,000 miles per hour. و برای اینکه زمین در یک سال که 365 روز و 6 ساعت مدار خود در دور آفتاب تکمیل کنه به سرعت 66,000 میل فی ساعت حرکت میکنه که یک عدد سرسام آور است. 66,000 میل فی ساعت باید زمین حرکت کنه که مدار خود به دور آفتاب تکمیل کنه. ما زمین از آفتاب 93 میلیون میل دورتر واقع شده و محیط دایری یا مداری را که زمین در اطراف آفتاب طی میکنه 600 میلیون مایل است. Earth runs in its orbit in the full length of the orbit that Earth runs around the sun is 600 million miles. And that's why Earth has to go at the speed of 66,000 miles per hour. If we can ever go with that speed, we can make it from San Francisco to New York in about 3 minutes. Right now, commercial airliners that fly from San Francisco to New York, it takes them usually around 6 hours. We can make it in 3 minutes if we can go to that speed that Earth rotates around the sun. چون زمین به سرعت سرسام‌آور 66,000 میل فی ساعت در دور به حرکت انتقالی خود در دور آفتاب می‌پیماید و یک سرعت سرسام‌آور است. اگر ما به این سرعت سرسام‌آور بتوانیم حرکت کنیم از سان فرانسیسکو تا نیویورک در ظرف 3 دقیقه میرسیم. در حال حاضر
در حدود 6 ساعت طیاره های جت تجارتی در بر میگیرن تا سان فرانسیسکو به نیویورک سفر کنند. از 6 ساعت این به سرعت 3 دقیقه، اگر ما به سرعت 66,000 میل فی ساعت بریم 3 دقیقه را میگیره که این فاصله را بپیماییم. بنان خداوند در این آیه میفرمایند که این حرکت انتقالی زمین باعث عظیم میشه که شب و روز، طول ساعات شب و روز فرق کنه. روز اگر طویل میشه شب قصیر میشه، اگر شب طویل میشه روز کم میشه. و همچنین به اساس زاویه‌ای که نور آفتاب بر روی زمین میتابه بهار و خزان و زمستان به وجود میاد، که البته در قرآن عظیمشان در این آیه کریمه درست تذکر داده شده. و آفتاب و مهتاب تا آن زمانی که خداوند خواسته باشه که اجلش است، تا اون وقت در این مدارهای خود در حرکت هستند. و این موضوع را خداوند در یک آیه دیگه همچنین که در سوره زمر است، سوره 32 قرآن پاک، در آیه 5 تشریح کردند که خداوند میگه خلق، بسم الله الرحمن الرحیم، خلق السماوات والارض بالحق. خداوند خلق کرده آسمان ها و زمین ها در حقیقت. در این هیچ جای شک و تردیدی نیست که خداوند به قدرت خود زمین و آسمان ها را خلق کرده و یک واقعیت است. بالحق یکور اللیل علی النهار و یکور النهار علی اللیل. و طوری که من پیشتر گفتم در قبلا همچنین ذکر شده که اگر شب طویل میشه روز قصیر میشه، اگر روز طویل میشه بر شب کوتاه میشه. و این موضوع باز در این آیه تکرار شده. و سخر الشمس والقمر کل یجری لاجل مسمى. و همچنین آفتاب و ماهتاب هر کدامش به مدار معینش در حرکت است تا آن وقتی که برایشان تعیین شده. الا هو العزیز الغفار. It is he who is almighty and often forgiving. خداوند جلاله شانه است که توانا و بخشاینده است. In this verse also Allah subhanahu wa ta'ala talks about the creation, that Allah created the heavens and the earth with truth. That is his creation. He created that. And he also talked about the length of the hours of the night and the length of the hours of the day, that they are inversely proportional, which is due to the rotation of the earth around the sun. And then Allah subhanahu wa ta'ala talks that he has appointed the sun and the moon to run their fixed orbits until it is determined for them to do so. And he, Allah subhanahu wa ta'ala, is able and often forgiving. Likewise, Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Furqan, which is Surah number 25, verse number 61. خداوند در سوره فرقان که سوره 25 قرآن عظیم شان است و در آیه نمبر 61 میفرمایند ببخشید عفو میخوایم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Blessed be he who has placed in the heavens big stars and has placed therein a great lamp like sun, and the moon reflecting the light. خداوند جلال شانه در این آیه قرآن عظیم شان که در سوره فرقان آیه نمبر 61 است می‌فرمایند که مبارک است آن ذاتی که خلق کرده در آسمان ها
ستاره ها را، ستاره های عظیم در کائنات، این ستاره هایی است که میلیون چند بزرگتر از آفتاب منظومه شمسی است. و این آیه قرآن عظیم شان میگه که خداوند چنین ستاره ها را خلق کرده. و همچنین در آسمان ستاره هایی را خلق کرده که نور افشانی دارن، که از خود نور پاش میتن. و همچنین سیاره هایی را خلق کرده مثل مهتاب و زمین که نور از یک ستاره دیگر عکس میکنن و دوباره انعکاس میدن. Allah subhanahu wa ta'ala has created huge stars. Some of those stars in the universe are million times greater than our own Earth, our own sun of the solar system. And there are a lot of stars that they emit photons and light. And there are also planets that they receive the light and they reflect it like the moon in the earth. I talked about the movements of earth quite a bit, and the movement of the moon that rotates around the earth. And I didn't talk very much about the movements of sun. And for a long time, we didn't know that that sun also moves in the universe. But now, astrophysicists found out relatively recently that the sun and the earth, with reference to a local standard of rest in the universe, they are moving at the speed of 43,000 miles per hour around the Milky Way galaxy. ستاره شناسان تقریبا در این اواخر درک کردن نظر به یک نقطه ثابتی در کائنات که نسبتا ثابت است، گرچه هیچ ستاره یا کهکشانی در کائنات ثابت نیست، تمامش در حرکت است، اما نسبت به یک حرکت آفتاب و زمین و مهتاب نظر به یک ستاره به یک کهکشان دیگی که درک کردن که آفتاب و زمین به سرعت 43,000 میل فی ساعت به مدار کهکشان میلکیوی در حرکت است. آفتاب به سرعت 43,000 میل فی ساعت که 77,000 کیلومتر فی ساعت میشه بر مدار خود در دور مرکز میلکیوی در حرکت است. که حرکت آفتاب قبلا فهمیده نشده بود، در اواخر فهمیده شده نسبتا. و این کهکشان میلکیوی به اندازه بزرگ است که قطر کهکشان میلکیوی تقریبا 100,000 light years فاصله داره. The Milky Way galaxy is so huge that has 100,000 light years. The distance of its not radius but diameter. The diameter of the Milky Way is about 100,000 light years. Our sun in the Milky Way is about 28,000 light years away from the center of Milky Way. منظومه شمسی ما از مرکز کهکشان میلکی وی در حدود 28,000 سال نوری فاصله دارد. در حالی که خود کهکشان میلکی وی قطرش 100,000 سال نوری است و آفتاب و زمین به مدار کهکشان میلکی وی در حرکت هستند و چون این کهکشان میلکی وی به اندازه بزرگ است که آفتاب و زمین در هر
225 میلیون years 225 میلیون years یک مرتبه در دور کهکشان میلکی وی حرکت میکنه. Sun moves around the center of Milky Way approximately 225 million years one time. To complete its orbit around the Milky Way, it takes the Sun 225 million years, and it's called galactic year. از زمان پیدایش آفتاب و زمین که در حدود 4.5 تا 5.5 بیلیون سال میشه، آفتاب در دور کهکشان میلکی وی تنها 20 مرتبه حرکت کرده، برای از اینکه هر دوره 225 میلیون سال میگیره که تا دور کهکشان میلکی وی را بپیماید. بنابراین آفتاب هم یک حرکتی داره که انتقالی که به دور کهکشان میلکی وی میگرده و هم حرکتی وضعی داره که به دور محور خود در حرکت است و آفتاب به دور محور خود مرکز آفتاب که چندین میلیون درجه سانتیگراد حرارت داره، تمام اشیا به شکل مایعات است و غاز و مایع است که او را پلازما میگن. این پلازما در ظرف 24 نیم روز به مدار خود یک دفعه مرکز آفتاب چرخ مکمل میکنه، در حالی که قطبین آفتاب آهسته تر حرکت میکنن و در حدود 37 روز یک مرتبه به دور خود حرکت میکنن. بنابراین آفتاب هم حرکت دورانی داره و هم حرکت انتقالی داره. تمام این چیزهایی که ما فعلا میفهمیم، اینها در مخصوصا درباره سرعت و حرکات آفتاب در این سالهای اخیر این معلومات به دست آمده. برای قرنها انسانها فکر میکردن که آفتاب در جای خود به شکل ساکت ایستاده است، در حالی که چنین نیست. حالا نکته اصلی است که خداوند در قرآن عظیم شان در این آیاتی که ما برای شما تذکر دادم درباره حرکت و مدار آفتاب صحبت کرده بود، در مدار حرکت زمین و مدار حرکت مهتاب صحبت کرده. و در چی وقت قرآن عظیم شان نازل شده؟ واضحا قرآن عظیم شان در قرن 7 میلادی نازل شده و تمام این موضوعات در خداوند تشریح کرده. انسان ها قبلا فکر میکردن که زمین ساکت استاده است و آفتاب و مهتاب به دورش حرکت میکنه و شب و روز و 4 فصل به وجود میاد، که البته یک تصور غلط بود. اما اولین انسانی که این موضوع را درست درک کرد که نه، آفتاب مرکز حرکات نظام شمسی است و زمین و مهتاب به دور آفتاب حرکت میکنه، کوپرنیک لهستانی بود یا پولندی که در قرن 16 این موضوع را نوشته کرد، اما از خوف از این که کلیسا او را تکلیف ندن خود چوب گرفت تا زمانی که نزدیک به مرگ بود. بعداً یک قرن بعد گالیلی این موضوع را دوباره تایید کرد که بله، آفتاب ساکت است و زمین و مهتاب به دور آفتاب در حرکت هستند. و وقتی که این نظریات خود گالیلی ارائه کرد، کلیسا سر گالیلی قار شد و گالیلی را در خانه زیر حبس خانه داد. و بعداً این در قرن 17 میلادی بود. قرآن عظیم الشان این موضوعات در قرن 7 میلادی کاملا درست تذکر داده که مهتاب و آفتاب زمین در حرکت هستند در آن مداری که خداوند اونا را قرار داده و تا آن زمانی که به اونا اجل تعیین شده حرکت خود ادامه میده. و سوال در اینجاست که قرآن کریم که در قرن 7 میلادی و تمامی موضوع را گفته و انسان ها اولین انسان که از نگاه معادلات ریاضی
یک معادل به وجود آورد. کوپرنیک پولندی بود و بعدا گالیله و کپلر و دیگر دانشمندان در بعد از قرن 17 تا امروز قرن 21 انسان ها پیشرفت هایی که کردن، اکنون تمام سرعت آفتاب، مهتاب و زمین تماما محاسبه کردن که به چی سرعت در حرکت هستند. پس ما از این آیات قرآن عظیم الشان در لابلای ساینس و علم امروزی به یک نتیجه مشخص میرسیم که این قرآن عظیم الشان واقعیت است و ای از جانب پروردگار نازل شده به پیغمبر اسلام و ای جعلی و ساختگی نیست، برای از که تمام آیات قرآن عظیم الشان که مرتبط است به ساینس و علم امروزی توسط علمای امروز همه ثابت شده. در این قرآن کریم کدام ساختگی و جعلکاری نیست. We come from this verses that were in the Quran that I recited, and the Quran was revealed in the 7th century AD. The first human being that mathematically proved that the earth and the moon are revolving around the sun was Copernicus, Nicholas Copernicus, the Polish person, astronomer and mathematician. And he did it in 17th century, but he was scared that the church will get mad at him. He didn't release his book. A century later, Galilei, he openly expressed his theories and his model, mathematical model, but the church got mad at him and they put him under house arrest. Then Kepler and other astrophysicists that came later, they proved that these things were correct. And obviously, in the 21st century, we know the movements of all of these stars, the sun, the moon, the earth, and astrophysicists were able to even calculate their speeds and with how fast they are rotating around the galaxy. So when these things happened, when Nicholas Copernicus came in the 16th century and expressed these ideas, but Quran expressed these ideas in the 7th century. So from this we can conclude rationally that these verses that have come to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he was inspired with these verses, they have come from a source, from God, that knew all the secrets of the universe. And by no way, by no means, verses of Quran are man-made. And likewise, Quran in Surah Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala says that Bismillahir Rahmanir Rahim, Tanzeelum min ar-Rahmanir Rahim. This revelation has come from the most gracious, the most merciful. خداوند در سوره فصلت این موضوع را تکرار میکنه که قرآن عظیم الشان آشکار شده، فرستاده شده از طرف آن ذاتی که رحمان و رحیم است. کتاب فصلت آیاته قرآنا عربیا لقوم یعلمون. This book has the verses that are explained in detail. Some of the verses of Quran are explained really in detail. It explains the secrets of the universe. And it's a Quran that was revealed in Arabic language for the people who know and who can think about these facts. قرآن عظیم الشان که از جانب خداوند فرستاده شده تشریح میده مفصلا آیات قرآن کریم موضوعات مختلفه و این قرآن عظیم الشان به لسان عربی به پیغمبر خدا نازل شده برای آن اشخاصی که اونا فکر میکنن و عاقل هستن. و در این قسمت به پایان این پروگرام میرسیم تا پروگرام آینده. فی امان الله.
از حضور تمام بینندگان محترم مرخص میشیم. خداحافظ.